سلام، من حسام هستم و امروز میخوام راجع به این گوشی یعنی پوکو M3 باهاتون صحبت بکنم، راجع به ویژگی هایی که داره و اون رو جعبه گشایی بکنیم و عملکردش رو با هم یه نگاهی بهش بندازیم. گوشی بسیار شگفت انگیزیه. چرا دارم اینو بهتون میگم؟ به خاطر قیمتی که داره. یعنی اگر عملکردش رو یه جا بذارید، قیمتش هم جای دیگه بذارید، این دوتا رو کنار هم وقتی نگاه میکنیم میبینیم که واقعا گوشی فوق العاده ایه. حالا در ادامه بهتون میگم که چرا. اگر دقت بکنید توی سالهای اخیر گوشی‌هایی که به اصطلاح باجت فونن یا قیمت کمتری دارن همینجوری روز به روز داره امکانات و سخت افزارشون بهتر و بهتر میشه و این برای مصرف کننده نهایی، برای اونایی که خیلی نمیخوان برای گوشی هزینه بکنن، به شدت سودمنده. با یه هزینه خیلی پایین، البته که اون ماجرای دلار و اینا رو کنار بذارید و اینکه توی ایران به چه قیمتی میتونید خریداری بکنید با قیمت دلاریش اگر مقایسه بکنید میبینید که واقعا اینا قیمتای پایینی. یعنی این گوشی $140 قیمتش، که حالا وقتی میاد اینجا اون در واقع اتفاقاتی که میفته به دست مصرف کننده نهایی با قیمت 5 میلیون تومان میرسه که خب شاید بالا باشه، ولی اینی که بهتون دارم میگم باجت فون، به خاطر اینکه وقتی کل اون اکوسیستم گوشی هوشمند رو در نظر میگیرید میبینید که خب واقعا اینا قیمت پایینی دارن نسبت به اون عملکردی که همراه باهاش دارن عرضه میشن. خب این نکته رو توی ذهنتون داشته باشید. در ادامه برمیگردم بهش و بهتون خواهم گفت که چرا پوکو M3 گوشی بسیار خوبیه. راجع به برند پوکو باید بهتون بگم که برندیه که قبلا توسط شیائومی مدیریت میشد، اما خب اینا انگار اصلا جدا شدن دیگه. پوکو برای خودش یه برند مستقله دیگه، داره روی برندینگ خودش کار میکنه، فعالیت میکنه و دیگه دوست نداره که وابسته باشه به شیائومی. خب در ابتدا میخوام راجع به دیزاینش باهاتون صحبت بکنم. دیزاینی که برای این گوشی در نظر گرفتم به نظر من دیزاین خیلی زیباییه، یه مقدار متفاوته از اون چیزی که ما قبلتر عادت داشتیم توی اکثر گوشی‌ها. ببینیم یه سری دوربین و در واقع حالا بعضیاشون که سنسور اثر انگشت دارن هم قرار گرفته، خیلی شبیه هم شدن گوشی. آدم وقتی همچین دیزاینی میبینه ذوق میکنه که یه مقدار میان دیزاینرها در واقع انرژی میذارن، یه حرکت جالبی رو پیاده میکنن که خب وقتی میگیرید دستتون واقعا زیبا به نظر میرسه. جدیدن هم گوشی S21 که معرفی شد توسط سامسونگ به نظر من واقعا دیزاین جالبی داره. این که اون آلومینیوم که دور گوشی وجود داره، اون فلزی که دور گوشی وجود داره ذوب شده و توی پشت گوشی قرار گرفته. برمیگردم به گوشی پوکو M3 و حالت پلاستیکی که پشت گوشی داره یه مقدار حس چرم رو منتقل میکنه. پلاستیک بد نیست، نیایم و گوشی ها رو تخریب نکنیم به خاطر اینکه میان از جنس پلاستیک استفاده میکنن. وقتی شما یه گوشی هوشمند با یه همچین قیمتی خریداری میکنید نباید انتظار داشته باشید که بدنه فلزی یا شیشه‌ای داشته باشه و به صرف پلاستیکی بودن بدنه نباید گوشی رو به نظر من ببریم زیر سوال. پلاستیک خیلی هم محترمه به شرطی که خوب تولید بشه و به نظر من پوکو M3 جزو گوشی‌هایی که پلاستیکش خوب تولید شده. نکته دومی که وجود داره اینه که دیزاینش خیلی شبیه وان پلاس و مشخصاً ورژن سایبرپانکشه که اونم پشتش همچین برشی داشت که دوربین‌ها و اینها جا گرفته بود. البته می‌بینید که با فونت خیلی درشت و بولد اسم پوکو رو نوشتن که برمیگرده به همون ماجرای برندینگ و اینکه پوکو میخواد بیشتر استقلال خودش رو نشون بده که خب یکی از راهاش اینه که پشت گوشی واژه پوکو رو بنویسن که قشنگ به چشم بیاد و به نظر برسه. توی همین برشی که برای دیزاینش در نظر گرفته شده 3 تا دوربین داریم. یه دوربین 48 مگاپیکسلی به عنوان دوربین اصلی و 2 تا دوربین 2 مگاپیکسلی که خب یکیشون برای عکاسی ماکروه و اون یکی برای تشخیص عمق که توی این گوشی قرار گرفتن و ترکیب دوربینش رو تشکیل میدن. نکته‌ای که وجود داره اینه که گوشی‌های باجت بیشتر سعی میکنن که یه دوربین داشته باشن، اما یه دوربین خوب و جدی مثل گوشی پیکسل 4a یا آیفون SE که هر دوتای اینا یه دونه دوربین دارن اما عملکردشون بسیار درخشانه. اگر من بودم به جای قرار دادن 2 تا دوربین
تشخیص عمق و ماکروی دوربین اولترا واید قرار میدادم که خیلی جاها به درد میخوره، میشه باش کار جالبی کرد. برمیگردم به دوربین اصلی این گوشی، دوربین 48 مگاپیکسلی که توی شرایط نوری خوب عکس‌های به شدت قابل احترام میگیره، میتونید عکس‌های خوبی باهاش ثبت بکنید. ولی باید بهتون بگم که انتظار شرایط پیچیده رو نداشته باشید. مثلا جاهایی که نور کمه، وقتی که نور از پشت سوژه بهش میتابه یا شرایط نوری پیچیده، دیگه نباید انتظارتون از این گوشی این باشه که اونجا هم عکسای خوبی بتونه بگیره. این گوشی باید برید سراغ گوشی پرچمدار با هزینه‌های خیلی بالا که میگم توی شرایط مختلف بتونه عکسای خوبی رو برای شما ثبت بکنه. خب با یه پنل فول اچ دی یا 1080 6.5 اینچی طرفیم که دوربین سلفی به شکل قطره اونجا قرار گرفته. حاشیه‌های نسبتاً کم داره، گوشی بروزی به نظر میرسه، واقعا گوشی بروزیه. پایین گوشی مقدار حاشیه‌های پهن‌تری رو داریم که خب باید اینم در نظر داشته باشید. پنل گوشی IPS، اما اون زوایایی که میتونید گوشی رو ببینید خیلی گسترده نیست. این نکته رو باید توی ذهنتون داشته باشید. اما نکته مثبتی که وجود داره اینه که روشناییش به قدریه که توی نور روز میتونید به راحتی باهاش کار بکنید. میرسیم به یکی از جذاب‌ترین ویژگی‌هایی که این گوشی داره و اون باتری فوق‌العاده حجم 6000 میلی آمپر ساعتیه که توی این گوشی وجود داره. من قبلتر فقط یه گوشی بود که یه همچین باتری داشت، گوشی M31 که اون رو آنباکس کردم، توی پیج دیجیکالا مک هم موجوده، میتونید ببینید اون ویدیو رو. اون گوشی هم مثل پوکو M3 بسیار باتری فوق العاده ای داشت. تا 2 روز قشنگ میتونید روش حساب باز بکنید با باتری 18 واتی که به صورت فست چارج هم همراه باش عرضه شدن، میتونید رو به سرعت شارژ بکنید. نکته که وجود داره اینه که پوکو اومده از یه اسپیکر دوگانه یا استریو برای این گوشی استفاده کرده به همراه جک 3.5 میلیمتری که خب برای خیلی هم مهمه، مخصوصا توی گوشی‌های باجت یا با قیمت پایین. از طرفی سنسور اثر انگشت سمت راست گوشی قرار داده شده که میتونید به راحتی اون رو آنلاک بکنید. سرعتش خیلی بالا نیست، خیلی شگفت انگیز نیست، اما به نظر من خیلی جای ارگانیکی قرار داره، به راحتی میتونید گوشیتون رو آنلاک بکنید و ازش استفاده بکنید. همراه با این گوشی کاور شفاف وجود داره و یه محافظ برای صفحه نمایش که به صورت پیش‌فرض نصب شده. برمیگردم به باتری و قابلیت جالبی که داره. میتونید به صورت با سیم و ریورس چارج بکنید، عین پاور بانک عمل میکنه. درباره عملکردش باید بهتون بگم که خب گوشی سریعی نیست، با یه گوشی طرفیم که این مقدار کنده، اینو باید توی ذهنتون داشته باشید. اسنپ دراگون 662 و 4 گیگ رم این ورژنی که دست منه، 64 گیگ هم حافظه داخلیشه براش در نظر گرفته شده برای پوکو M3. ببینید این نه که توی منوها بخواید بچرخید و احساس کند بودن بهتون دست بده، نه اصلا اینجوری نیست، ولی باید تقریبا برای انجام دادن اکثر کارا صبر بکنید. باید صبر بکنید که یه نرم افزاری بخواد باز بشه، حتی برای بسته شدنش هم باید صبر بکنید. وقتی عکس میگیرید یه ذره طول میکشه تا اون رو لود بکنه و بتونید عکس رو ببینید. حتی موقع عکاسی هم یه مقدار ممکنه این کند بودن رو حس بکنید. میشه با یه سری ترفندها کاری کرد که سرعتش یه مقدار افزایش پیدا بکنه وقتی که شما بتونید برید توی دیولپر ستینگ و اونجا سرعت انیمیشن رو یک مقدار کمتر بکنید. خب یه مقدار سرعتش بهبود پیدا میکنه گوشی پوکو M3. در کل باید بهتون بگم که بسیار گوشی فوق العاده، یعنی اگر من باشم حتما توصیه میکنم این گوشی رو به کسایی که میخوان توی این رنج قیمتی هزینه بکنن. نگاه کنید وقتی داریم راجع به گوشی و امکاناتی که داره با هم صحبت میکنیم، قشنگ باید قیمتش رو در نظر بگیرید. اگر انتظار تکنولوژی های بروز دارید، مثل گوشی‌هایی که تا میشن و رول میشن و میچرخن و اونا رو باید بسپرید به قیمت‌های بالاتر، اونجایی که شما 40 میلیون 50 میلیون هزینه میکنید برای گوشی. ولی خب این گوشی با امکاناتی که داره عرضه میشه یه در واقع انتخاب درستی به نظرم میرسه. از اوقات مشخصات خب میوهای 12 و اندروید 10 روش نصب شده، وایرلس شارژ نداره، 5G نداره، ضد آب نیست، اما خب پورتاش تا حدی در مقابل آب مقاوم. من اینا رو بهتون گفتم که خب در نظر بگیرید. اگر قصد خرید گوشی توی این رنج قیمتی رو دارید، حتما یه نگاهی هم به گوشی پوکو M3 بندازید که به نظر من جزو انتخاباییه که پشیمون نمیشید از خریدنش. و قبل از اینکه باهاتون خداحافظی بکنم ازتون یه سوال میپرسم
اینکه شما هم میتونید با یه همچین گوشی باجت فونی مثل پوکو M3 کارهای روزانه‌تون رو انجام بدید یا نه. خیلی برام جالبه که ببینم نظر شما چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.